به شهر زیبای سمرقند خوش اومدین. اسم شما چیه؟ آرش. تیکه تیکه کردی؟ سلام دوستای گلم، آدم خوب باشین. سلامو گرفتم روز داره. شهر خوجند تموم شد، خیلی خوش گذشت. و تقریبا دیگه تاجیکستان رو داریم تموم میکنیم. بالاخره دارم میرم به سمت ازبکستان، شهر سمرقند. همین سمرقند و بخارا همیشه تو داستانا و روایت‌ها و شعرها من شنیدم. فکر کنم الان دارم میرم ببینمش. خیلی واسم جای عجیبیه. همیشه میگم یه شهر رویاییه که انگار وجود نداره. میگن اسم شهر هستش، فقط همیشه اسمش رو شنیدیم دیگه. الان مثل یه قسمت میشه میتونیم بریم ببینیم. مسیرش از خوجند به سمرقند یه مسیر کوهستانی قشنگ، خیلی پیچ و اینام زیاد داره. سعی می‌کنم تا اونجا که بشه فیلم بگیرم بهتون نشون بدم. فعلا تازه اول راه هستیم. راستی در مورد تاکسی گرفتن بعد چند تا بهتون تیپ بدم که چطور تاکسی بگیرین قیمتش مناسب‌تر باشه این حرفا. اینو بگم که شهر خوجند با اپ کار میکنه. اپ مثل اپای مثل اوبر و اینا، ولی اسمش ماکسیمه و یاندکس هم کار میکنه. ماکسیم یاندکس این تو شهر خوجند کار میکنه که اصلا تو شهر دوشنبه کار نمیکنه. خیلی جالبه. از اونها میخواستم بگیرم به سمت سمرقند. تقریبا 1000 سامانی میشد، 1200 سامانی میشد، یعنی 110 120 دلار. ولی تو همون خوجند ترمینال هست مثل پاختاکور هم چیزی، اونجا با چک و چونه با 600 سامانی که میشه تقریبا 60 دلار اینا تونستم بگیرم اینجا رو که ماشین دربست بره. البته اگه میخواستین چند نفر ماشین بگیرین، نفری 150 سامانی، نفری 15 دلار شما رو میبرن از خوجند به سمرقند. خیلی جالبه. نفر 15 دلار، ولی خب دربست که میگیری زاگرونتر میشه 60 تا. واقعا میارزه. بریم به سمت ازبکستان. صبح بخیر عزیزم، با اون که گفته بودی دیشب خدا نگهدار، با اون که دست سرده از قلب خسته تو گوید حدیث آقا سوپرمارکت بنرایی شهر خوبه، چقدر چیزای باحال داره. نکن اما بحثم شیرینی و اینجا نگاه کن، چیزای خوشمزه اینجا هستش. پر آجیل و بیسکویت‌های باز و این بیسکویت‌ها همه جا باز. چرا هیچ موقع پیشرفت نکردم تو زندگی نمیدونم. اینجا هم فارسی نوشته گلبرگ. و چقدر چیزای باحال میتونید پیدا کنید. بین راهی‌ها اینقدر چیز هستش. این واسه بازی‌ها، اون وقت خرس میتونید پیدا کنید. کلا همه چی اینجا پیدا میشه. خیلی باحاله. صبح بخیر عزیزم، با آن که در نگاهت حرفی برای من نیست، با آن که لحظه لحظه میخوانم از تو چشمم، هم خسته ای ز تکرار. وای تو چش کار میکنه برفه. چقدر قشنگ. رانندمونه رفت استراحت کنه، میخواد آدم برفی درست کنه. آقا کلا یک سال برف ندیدم دیگه. کل تایمی که برف اومد تو آلمان من تو استرالیا و نیوزلند داشتم تو گرما حال میکردم، ولی الان برف میچسبه اینجا. چقدرم سفیده. بعد عینک بزنیم. آقا این راننده ما خیلی باله، همه جا وای میسته، جای خوبمون نشون میده. چقدر قشنگه. دره رو نگاه کنید. چقدر خوشگله، چقدر قشنگه واقعا. از اون گرما و خشکی اومدیم یهو تو برف و سرما. چه باحاله این. فریزر طبیعیه. اسم شما چی؟ نام شما چی؟ شاهروز. شاکو؟ شاهروز. شاهروز. تو؟ عبدالله و شهروز. آقا اینجا باشه سمبوسه هم میشه پیدا کرد. شهر بینراهیه. 10 سامونه. اینا با مزه است؟ ولی سبکشون خیلی باحاله که اینجا نوشیدن رو خنک نگه می‌دارن. نگاه کن اینجا رو، بغل جاده است، ماشین رد میشه با سرعت.
بچه اینا قروت ها، همون کشک خودمونه یه جوری. کشک شما. بله. چقدر اینجا کشک میشه پیدا کرد. آقا عجب کبابیه. سلام. سمبوسه. این؟ خوب. دنبه رو میواله به تنور، چربش میکنه قشنگ، آماده پخت میشه. کاربرد دنبه همینه. یکیش اینه. چی درست میکنین توش؟ سمبوسه درست میکنین توش؟ بله. سمبوسه پخت میکنین. سمبوسه‌ای که اونجا دیدیم اینجا میفروشن. باشه سمبوسه گوشت گوسفند. روگی گوسفندی. گوسفند. تشکر. بچه نکن اینجا سس هم گذاشتن، چای هم گذاشتن و پیاله میخورین، حالش میبری همینجا. سرپایی. شادبگ اسم رندمونه. دمش کم تا اینجا من آورده. خیلی بالا. امتحان کنیم سمبوسه با گوشت گوسفند. تنوری خوشمزه. دو سه گشته. پیالم اومد. این داخلش. اینم چایی. بچه تاجیکه چایی رو با غذا میخورن، همراه با غذا. ما عادت داریم بعد غذا میخوریم. گوشام هم گرفته شریف. شما نامتون چیست؟ حسن. نام حسن؟ حسن. بچه داشتم رفتم دستشویی نگاه کنید اینجا آبشار هستش. شهر رودخونه خروشان هستش. تو تاجیکستان هست خیلی جا مخصوصا دوست داشت که ببین دستشویی ایرانیه، مثل دستشویی پلیس همونش نمیدونم حالا زیاد، ولی دستشویی ایرانی قدیمی. باور کنید 12 از موقعی که اومدم از ایران بیرون من دستشویی ایرانی ندیده بودم. الان برای 12 سال اینجا دیدم. یه هفته پیشم تو خود تاجیکستان دوشنبه دیدم. نه اینجا میاد میره پایین. اینم یه رستوران باحال با صفا، اینجا تخت داره قشنگ میشینی حالش رو ببری. فقط اینجا شیراب باز همینجوری. نه اینجا فراوانی آبه، شیراب باز. نماش آیرانه تیاره. تیار آیران یکیه. آها. این چنده؟ 10 ساعت. این چنده؟ 10. اونم 10. یکیه. 10 سامانه. دوغ محلی. ما بهش میگیم دوغ محلی ها مگه میشه نگرفت. اینو میگم. تمیزش هم میکنن اینجا زیرا. تشکر. یا آیران هم گرفتیم. دوغ. دوغ محلی. اتفاق جالب افتاد اینجا. پلیسا جلو ما رو گرفتن و دوستای راهنما بودن. گفت بذار دوستی‌ها پایدار بمونه با هم کشور رو هم گفتم آره با خودم دارم ویدیو میگیرم نشون میدم همه چی و حالا من دیگه ویدیو نگرفتم گفتم شاید معذب بشه ولی کانالم گرفت ساب کرد. خیلی باحال بود. یه سوال اینجا تا مرز گرفتیم. یواش یواش داریم به سمرقند نزدیک میشیم دیگه. اینجا پایانه مرزیه، نمیشه فیلم برداری ممنوع دیگه نمیتونیم بگیریم ولی اونجا ازبکستان، اینجا الان تاجیکستان. یه تیکه دیگه همینجوری رو حواس. خیلی میان تا همین مرزی اینجا بعد با چمدون پیاده برن اونور. نگاه کنین اون یه نفر داره میره میبینی با چمدون. بعد خودتون مسیر رو طی کنین اونور دوباره تاکسی بگیرین میخوایم برین سمرقند. ولی خب این تاکسی که ما گرفتیم خدا رو شکر تا خود سمرقند هم میره، آشنا هم داره و راحتیم. من پرچم تاجیکستان. آقا تاکسیمون رو بعد پیاده بریم. دوباره اونجا پاسپورت فروشی بدیم و ادامه داستان. مهر زدن و تمام. چقدرم خوشبخت به قسمت کنترل پاسپورت و آقا گفت شما فارسی زبان هستی، آلمان زندگی می‌کنی. معین جانم که میگن دلم میخواد به اصفهان برگردم، شوخی کرد و خیلی خوشبخت. پلیساشون خیلی خوشبخت بودن. فارسی زبانا رو که میدن توریستایی که میان خیلی باشون برخورد خوبی دارن. همیشه تا خیلی عالی بوده. بریم یواشاش به سمت ازبکستان.
رسیدیم ازبکستان ها. با خیلی اتفاق افتاد، برام تعریف میکنم. فعلا گفتم اتاق نشونم تا به هم نریختم. یه اتاق داره، دو تا تخت مجزا گذاشتن و تلویزیون داریم اینجا و کنترلر نگاه کنید. دسته‌بندی که با این پلاستیک یاد ایران افتادم. یادش بخیر 40 سال پیش ایران این کارا می‌کردن. همه کنترلر دسته‌بندی کردن. یه یخچال خالی و کمد گوشن و چیز خاصی زیاد نباید داشته باشه. یه همون دستشویی که اوکی. دمپایی هم گوشتن. خیلی شبیه ایرانه. ولی یه ویو خیلی خوبی داره. یکی از این مساجد فکر کنم یه نمونه توریستی داره. خیلی حرف دارم بزنم ولی اجازه نمیده استراحت بکنم. همه رو توضیح میدم بهتون. موردن تا اینجا. صبح بخیر بچه‌ها از شهر سمرقند ازبکستان. اولین شهری که تو ازبکستان میبینم و اطراف من خیلی بالا. تو روز که تازه میفهمم چه خبر. نگاه کنید مقبره خیلی زیادی هست. به دلیل اصلی که من این هتل انتخاب کردم میخوام بهتون بگم چیه. این ویدیو حقیقتا نمیدونستم که دقیقاً این چه آرامگاهی هستش یا چه مسجدی هستش و دیدم خب نسبت ویدیو جای دیگه مثلا معمولیه بهتره. حتی ویدیو اینجوری داریم ولی خوبیش اینه که اینجا میشه صبحونه رو زد. تازه بعد فهمیدم اینجا کجاست. معبد یعنی گور امیر اسمش بهش میگن گور امیر. گور امیر تیمور لنگ اینجا هستش. حالا دربارش بیشتر صحبت می‌کنیم. صبحونه رو فعلا بذاریم. آقا سفر تاجیکستان به پایان رسید. فرصت نشد من که کامل نمای صحبت کنم. حتما این ویدیو جلوگونه میگیرم ولی خواستم همینجا یه تشکر خیلی جانانه بکنم همه مردم تاجیکستان. بی انتها به من لطف داشتن، به همه ایرانی لطف داشتن در اصل و به محض اینکه میفهمن که ایرانی هستی اصلا محبتشون چند برابر میشد. تو رو دعوت میکردن، مهمون میکردن، باهات ارزان‌تر حساب میکردن، نمیدونم هر جوری که بگین محبتشون رو به شما ابراز میکردن. یعنی که تاکسی حتی واسه ما پیش اومد که پول نگرفت. خیلی خیلی واقعا محبتشون یه جور به دل من نشست که اصلا تمامی نداره. اینجا میخوام ازشون تشکر بکنم و همه فارسی زبان‌ها دعوت کنم که تا میتونن بیان به این کشور سفر کنن و لذت ببرن از این مهمون نوازی ناب تاجیکیا. مخصوصا اگه تو نوروز برین که دیگه خیلی باحال‌تر میشه. نوروز سال دیگه هم ماه رمضان نیستش، احتمالاً خیلی فضا شادتر هم باشه. در صورت مردم تاجیکستان مرسی، تشکر، رحمت، خیلی چسبید. آقا دیروز که تو تاکسی بودیم، حالا من زیاد حرف نزدم چون انقدر سری میومد میپیچید و این حرفا، من داشت حالم بد میشد و سعی میکردم که تمرکز کنم که این اتفاق نیفته. خدا رو نیفتاد. من می‌خواستم یه تمرکز کنم حرف بزنم تو ماشین و اینا یه ذره خراب میشه واسه همین خیلی تو ماشین کم حرف زدم ولی خیلی راننده باحال بود. مونده بودم چجوری بعد بیام اینجا. چند تا راه بود اینکه مثلا تو میرفتی تاشکند، از تاشکند با قطار سری و سری داره میاد اینجا. ولی خب از همون شهر خوجند به تاشکند رفتم خودش باز مصیبت داشت. 3 ساعت و نیم مسیر بود. مرزو بعد میگه دوباره اون تاکسی میگرفتی 1000 تا داستان تا اینکه اومدم تو خود شهر. یه پایانه است به اسم تراکتور باس ترمینال یه هم چیزی هستش. با عزیزی آشنا شدیم که گفتش که من جا دارم میتونم ببرمتون. اونجا سر مسافر دعوا بود. چمدانا رو گذاشتم توی یه دونه تاکسی. یه تاکسی دیگه اومد دیدم چقدر ماشین جاردارتر این حرف هستش. به یارو گفتم که شرمنده واقعا اون خیلی خوب میبرد تو خود ازبکستان ولی قبلی میگفت فقط میبرم تو مرز. ماشین رو گرفتیم و هزینه‌اش هم کلا شد 600 تا دیگه. این راننده تاکسیشون خودش خوجند زندگی میکرد و بچه پنجکند بود. واسه این مسیر رو خیلی خوب بلد بود و سررسته منو آورد و همه چالو چولا هم بلد بود. همه چالو چوله شهر رو بلد بود. این خیلی خوب بود. از امروز هم دیگه هوا گرمه اینجا. یعنی سمرقند براشم بخارا می‌خوایم بریم اینا. هوا خیلی خوبه، عالیه. جای شما خالیه. آره برام یه ذره آماده بشم واسه گشتن سمرقند. هنوزم یه ذره اینجا واسم حس عجیب غریبی داره. بیشتر به خاطر قدمت تاریخی این شهره. خیلی یکی از قدیمی‌ترین شهرهای دنیاست دیگه. و چه کسایی اینجا رفت آمد می‌کردن. بریم برام تو شهر بیشتر از این صحبت نمی‌کنم. اولین جایی که می‌خوایم ببینیم ببین چقدر توریستیات اومده. کل اینجا اتوبوسه. آرامگاه تیمور لنگ، بنیانگذار سلسله تیموریان. مقبرش اینجا هستش. چقدرم شلوغه. اینجا بلیط بگیریم فکر کنم. یکی از چیزهای جالب این مقبره این دیگ سنگی که یه سنگ یه تیکه بوده کلا تراشیده شده و متعلق دوره تیموریان هستش و ازش واسه جوشوندن آب استفاده می‌کردن. قبلا اینجا لباش هموار بوده ولی می‌بینی انقدر بر اساس سالیان سال استفاده که شده یه جوری شده که می‌بینی دیگه از اون حالت صاف بودنش در اومده و حتی میگن که این توی دوره از اینجا برداشته شده بردن جای دیگه گذاشتن دوباره برگردونه به همینجا.
خب بریم داخلش. بچه این دره که راهنما گفت 600 ساله که اینجاست، هنوزم کار میکنه. 600 ساله این در. خب از داخلش میرسیم به عکس امیر تیمور. بله بالاخره رویتشون کردیم و اینم جایی که ما هستیم داخل. بچه در مورد نماده اسلامیش بریم کنار. یه سری نماده ایرانی هم داخلش میبینیم. نگاه کنید مثلا اینجا رو خورشید رو داریم، پلنگ احتمالاً، یا حتی این طرحش نگاه چقدر شبیه طرح همایه و مثل تغییرات دیگه مثلا شیره یا پلنگه. مولا نصرالدین هم اینجاست و اینم خر معروفش. بچه نقشه قدیم امپراتوری امیر تیمور هستش. نگاه کنید اینجا ایران بوده، ریو داریم اینجا، قم، کاشان نوشته کوشان، اصفهان نوشته چی؟ داروشه های دریاچه نمک، شیراز و خلیج فارس. اینجا هم یه سند دیگه از این که خلیج فارس همیشه فارس بوده. هرمز رو داریم خیلی بزرگه دیگه و اینجا ما سمرقند هستیم. بچه قبر تیمور این مشکیه هستش که چوبیه، بقیه حالا دقیقا نمیدونم ولی مثلا پسرا و کلا افراد دور و برش بیشتر هستن. ولی جالبه واسه این قبر اصلا بزرگتره. این واسه کیه؟ خب بچه تحقیق کردم فهمیدم این مربوط میشه به میر سید برکه، مربی و مرشد روحانی تیمور. یه جوری معلمش بوده. یه چند نکته در مورد همین تیمور لنگ می‌خواستم بگم. خب یه جوری توسط از طرف ما ایرانی‌ها خیلی پادشاه خونخوار و شاید بدجنسی معرفی شده و هندی‌ها هم همینطور خاطره خیلی خوبی ازش ندارن، ولی خب اینجا به نیکی ازش یاد میشه که مقبره هم ازش هستش دیگه. شاید واسه بقیه آدم خوبی نبوده ولی خب کلی فقط تمرکز کرده که بیشترین هنرمندا و چه میدونم صنعتگرای خوب و همه رو بیاره تو همین شهر سمرقند و بکنه اینجا رو بهترین شهری که میتونه. داشته واسه مردم حداقل سمرقند خوب کار میکرده. ولی نکته‌ای که ازش من میخوندم این که خیلی خشن بوده، چون که مثلا یه ساختمونی که بهش قول داده بودن که تموم میشه، چون 3 روز فقط بیشتر طول کشیده بوده، گردن زده اونا بنده خدا واسه 3 روز بیشتر. به نظرتون اگه تیمور تو ایران حکمرانی میکرد با توجه به این پروژه‌های ناتمام تو ایران چند نفر گردن میزد؟ نکته که بگم اینجا خیلی توریست‌ها نسبت به تاجیکستان بیشتر و اینترنشنال تر هستن. کلا احساس میکنم اینجا ازبکستان علاوه توریسم خیلی علاوه سرعت خیلی بیشتر رشد کرده و مثلا مشخص وقتی وارد کشور میشه، وارد شهر میشه، اولش نه که تو مرز بوده ولی بعدش که وارد همین شهر سمرقند میشی حس میکنی که چقدر همه چی آپدیت‌تر هستش. مطمئنا تاجیکستان هم به این دوره میرسه ولی خب یه ذره زمان بره که آپدیت بشه. ولی خب ازبکان هم حالا به هر دلیلی که بوده زودتر به این مقام رسیدن و پرجمعیت ترین کشور آسیای صغیر هم هستن. 36 میلیون جمعیت دارن. توریست هم همه جوره از همه کشورها اومده. انگلیسی هم اکثرا تو رستوران‌های ملی بلدن صحبت کنن. اینش جالبه. ماشینا خیلی باحالن، تو ازبکستان خیلی زیاده. این پارک نگاه کن، اینجا برق داره، یه روز گوشی زده به برق. چقدر جالب. همچین جایی تو پارک یهو پریز برق خیلی عجیبه تو سمرقند. خورشید قشنگ پشتش ماست می‌بینی، ولی لباسی که پوشیدم راه میرم احساس می‌کنم تو همون دوران دارم راه میرم، دوران رورکی و اینا. احساس کنم من خر سوارشم برم ادامه مسیر رو دور بزنم. آقا اینجا اسمش یه ذره ناجوره، کوکسرای. ان شاءالله که خیره. ولی خیلی طرحشون خیلی قشنگه. می‌بینید هر تیکه شهر رو نگاه می‌کنید تیکه قشنگ می‌بینید. مثلا اینجا نکنید. بریم به سمت یه قسمت دیگه از این شهر که خیلی پربازدیده. شما نگاه کنید مسیری که دارید میرید یهو همون جایی که می‌خوایم برسیم از دور چقدر نماش قشنگه. اکثرا ما تاکسی میرم، الان گفتم پیاده برم که ببینم دور و برم چه خبره. این اطراف پر از هتل و رستوران. حسابی رسیدم به گردشگری به هتلشون و به رستورانشون. این کاملا مشخصه. اینجا تا 3 تا مدرسه خیلی معروف است که بریم جلوتر در موردش صحبت می‌کنیم. یه چیز جالب‌تر که می‌خواستم بگم، خیلی چیزا شما می‌تونید متوجه بشین به حتی به انگلیسی نکنید. اینجا هاستل رجب بوبو کاری نداری، میشه مهمون خونه. یعنی ایکس کلا تو روسی خ خونده میشه چای خونه. اینا قشنگ می‌تونید اینجوری متوجه بشین. یا مثلا این نیا کنید نوشته مکتب
خا و مکتب تعلیمی مکتب خونه شونه سمرقند. خب در میرسه مجموعه ریگستان. اینجا بر خلاف تاجیکستان هر جا شما بخواید بعد تیکت بگیریم، بلیط بگیریم. اینجا هم تیکتشو بگیریم وارد چیم. اینجا رو نگاه کنیم. بچه جالبه اینجا با شلوارک کنه باید بیایم مگر راهتون نمیدن. حواستون باشه. چقدر قشنگه اینجا. اینا بقیه تیکت ندارن، از بیرون میان عکس میگیرن. ولی داخل بخوایم بیاین تقریبا نفری $6 میشه پول ورودی اینجا. اینجا از 3 تا مدرسه تشکیل شده. اینا 3 تا مدرسه اسلامی هستند که تو زمان سمرقند پایگاه علمی و فرهنگی و هنری بودن. خلاصه یه معرفی کلی بکنم. مسجد اولی سمت چپ مدرسه اولوغبیک هستش. اولوغبیک کی بوده؟ نوه تیمور بوده. برعکس تیمور که خیلی جنگاور اینا بوده، دانشمند و ستاره دان و ستاره شناس بوده. خلاصه این همینجا تدریس میکرده. مدرسه وسطی مدرسه تیلاکاری هستش. تیلا هم از همون طلا میاد، توش طلاکاری داره، به عنوان مسجد جامع ازش استفاده میکردن. و مسجد سمت راست مسجد شیردار هستش. به اینجا میدان ریگستان میگن، به این هنوزم معروف هستش و ریگستان از ریگ میاد. اینجا قبلا بیابون بوده خیلی سال قبلتر و محل تجمعات بوده، محل برگزاری اعتراضات بوده، اینجور جا بوده تا اینکه برای مدرسه اینجا تأسیس میکنن. و یه نکته دیگه محل اعدام هم بوده اینجا. خیلی کارا اتفاقا اینجا میافتاد قبل از اینکه مدارس اینجا درست بشه. معماری مدارس به قدری زیبا هستن که هر کدوم از یک از شاهکارهای دوره تیموریان و حتی جهان اسلام بودن. و در کل امیر تیمور خیلی گرایش زیادی به جهان اسلام داشته و مسلمان بودن در اصل. ولی جالب اینه که خب زبان فارسی رو استفاده میکردن. اینش خیلی جالبه. این مدرسه اولی که بهتون گفتم اینجا ریاضیات و نجوم و فلسفه اینجا تدریس میشده. خب بریم وارد مسجد مدرسه سمت چپیه بشیم. اینکه ریاضیات و نجوم درس میدادن. ببینیم چه خبره. ولی کلا معماری قشنگه واقعا. از حق نگذریم. چقدر میاد اصفهان میافته. این گردشگرای خارجی رو دارم که واسه اولین بار میان اصفهان میبینن چقدر ذوق میکنن. یه همچین حسی دارم. تمام تماشون رنگشون آبیه. تمامشون. این طرا من این طرا خیلی خوشم اومد. این رنگو اینو حتی اینو این هم خیلی باحاله. شما بگین با کدوم یک از این طرا حالی کردین اصلا خوشتون اومدش؟ این درا هم همشون قدیمیه بازم. از اینجا میایم بیرون میریم به این سمت به این مسجد دوم. مسجد نه مدرسه من میگم مسجد. ولی مسجد بوده دیگه. این نمادایی که به ذهنم الان اومد و به چشم اومد دیدم با ایران فرق داره. نگاه کنید اینو. اینجا شما 2 تا شیر می‌بینید چپ و راستون بالا. ببری همون شیر رو داریم، آهو رو داریم و یه آدم هم حتی داریم اینجا با یه خال. و این برای همینطور بعید نیستش که تأثیری از معماری ایرانی گرفته باشن به خاطر حاکمان اون زمان که شیر و خورشید به عنوان نماد قدرت استفاده می‌کردن، اینا هم استفاده کرده باشن ازش. بعضی موقع وقتی از سفر برمیگردی یه نکاتی بهش برمیخوره که میگه حیفه من اینو تو ویدیو حتما بذارم که بقیه هم مطلع بشن. یکیش همین نماد شیر و خورشید هستش که توی این مسجد اسلامی گذاشته شده. تو زمان خیلی گذشته، زمانی که می‌خواستن این مدرسه بسازن، یعنی قرن 17 میلادی، فرمانروای اون دوران دستور میده که نماد شیر و خورشید هم بذارن. خب خیلی‌ها میگن که و واقعا فکر می‌کنم که اینجوری باشه که این نماد برمیگرده به ایران باستان و آیین‌های زرتشتی. منم این نماد با خودم خریدم آوردم بهتون نشون میدم اینجا و خیلی نکات جالبی داره. یکیش اینه که این شیری که اصطلاح کشیده شده و بالای مدرسه هست چرا شبیه ببر هستن. ولی برگردیم به این نکته که تو اون زمان تو دوران اسلام استفاده از موجودات زنده و چرا انسان و این چیزا ممنوع بوده، ولی ما می‌بینیم که این مدرسه با این نمادها ساخته شده. خیلی عجیبه که چجوری بوده. ولی این تابو شکنی که
انجام شد باعث شهرت جهانی و امضای کار این منطقه ریگستان شدش. و حالا برگردیم به اینکه چرا اصلا اومدن ببر رو کشیدن به جای شیر. داستانش خیلی جالب و خنده‌داره واسه اینکه تو اون زمان اصلا تو اون منطقه شیری وجود نداشته که اینا ببینن و بکشن. اینترنت هم که نبوده سرچ کنن ببینن چه شکلیه. واسه همین اون منطقه ببر خیلی وجود داشته، ببر آسیایی، و از اون استفاده میکنن به عنوان شیر. به همین راحتی. خیلی عجیبه نگاه کنین. حتی این ببری هم که کشیدن خیلی عجیب غریبه کلا. به نظر من خیلی نکته جالب و بامزه‌ای بود. گفتم حتما بهتون بگم که در جریان باشین. راستی اگه ویدیو رو دوست دارین حتما لایک کنین، کامنت بزنین و ویدیو رو واسه دوستاتون هم بفرستین. چک کنین که سابتون هم نپریده باشه. بریم سراغ ادامه ولاگ. بریم داخلش این مدرسه که تو شیر و خورشید داشتش. فکر کنم که دلیلی که من اینا رو نگاه میکنم کلی الان حال میکنم خوشم میاد شاید به خاطر اینکه این سالایی که از ایران خیلی دور بودم اینا رو ندیدم دیگه. تو فرهنگ اروپایی که نداشتیم. الان همه چی واسه من یه ذره جدید میاد. ولی خب معماری قشنگی داره دیگه. ازش هم به سادگی گذشت. خیلی قشنگه. همین نماد دارن نشون میدن شیر و آدم و آهویی که پشته. اینم خیلی شبیه اون مدرسه قبلیه. طبقه دوم اینجا نگاه کن هر کدوم یه دری داره. اینا همه کدوم کلاس درس بوده. یکیش مثلا ریاضی بوده، نجوم بوده، فلان، فلسفه. و حالا بریم سراغ سومی، وسطی، اون که توش طلا داره این حرفا. این داستانش چیه؟ اکثر این مدرسه ها دیگه الان اینجا کافه اسپرسو اینا میده، چیپس و پفک میده، ولی اکثرا حجرهایی که دارن محصولات صنایع دستیشون میشه. همین لباسی که من گرفتم، کلا، اینجور چیزا، کاشیکاری فلان، دیزاینشون شبیه همه. یه ذره این اونور فرق میکنه. این یه طبقه است فقط دیگه. مثلا یکی دو طبقه این مدرسه ریاضی بود. قشنگه. که لباسا رو کلا رو پوشیدم و اینجا میچرخم حس چیز دارم. بچه‌ای که روز اول مدرسه‌شون هستش میان مدرسه لباس نواشو میپوشن همش با این عکس میگیرن. یه همچین حسی دارم. فکر کنم تو اون دوران بودی می‌خواستی بعد مدرسه اسلامی اینجوری بوده دیگه. حال هوا کلا فرق می‌کرد. بعد میرفتی یه شهر اونورتر رودکی بوده. من مثلا میری ابوریحان بیرونی می‌دیدی. حال هوا عجیب غریبی ها. این تو اینجا تو این شهر قدم می‌زنی. چقدر آدم معروفی اینجا اطلاعات عمومیشون بردن بالا، درسشون رو خوندن. خب برای اینکه بریم داخل این مدرسه طلایی رو ببینیم اصطلاحاً بعد کفش رو در بیاریم. ولی نکنید زن و مردانش هم قاطی نیستش. یکیه. یه در کلا میشه نداره. کفش در بیاریم بریم دیگه. ان شاءالله که نمیبرن. چقدر خفنه. داشتم عکاسی می‌کردم آقای یهو رفت تو شروع کرد نماز خوندن بدون مهر و هیچی. اصلا اینجا ورود ممنوعه. من نمی‌دونم چرا رفت تو. درسته نماز می‌خواد بخونه ولی وقتی نمیشه ممنوعه که دیگه واسه همه چی ممنوعه دیگه. نه از اینجا خوندی‌ها می‌رفتن بالا. همین چند سال اینا ندیده بودم. خیلی سال. چه چیز جالب می‌خوام بهتون نشون بدم. اونجا اومدیم بیرون دیگه نکنید. اینجا یه چند تا رستوران پشتشون دارن جیگر درست می‌کنن. یهو اینجا محله است. ببینید بچه‌ها بازی می‌کنن، خونه مسکونی. یهو اینجا چیزه، لونه کفتره. لونه که نیست، قصرشونه از یادن. بعد اینا که بگذری یهو اینو ببینید تخت گذاشتن وسط خیابون. اینا خونه است مسکونیه. اینجا تخت گذاشتن غذا بخوری. اینورم هستش. یارو مثلا خونه‌اش بده نگاه کنید اینجا غذا می‌خوری. سیستم جالبیه. من رفتم یه ذره استراحت کردم، لباس عوض کردم، کلا رو عوض کردم. دیگه اینقدر کلا زیاد دارم میتونم تنوع بدم بهش. اومدم اینجایی که اومده بودیم و ریگستانو چون خیلی تعریف کردن شبش که خیلی نورپردازی قشنگ میشه. البته هنوز شب کامل نشده ولی اینجا نورپردازیش وقتی انجام بشه دیگه خیلی زیبا میشه. ما میتونیم یه تصویر دوباره ازش داشته باشیم و حالش رو ببریم. بچه‌ها نگاه کن پیدامالش رو عکس میگیره آخه.
یه بچه نداره این موقع تو سفر از اون عکس بگیره ذره. ای بابا. کفترا چی میگن اینجا؟ خب اینجا سرسرا زیاد گفتم میکروفون رو بزنم یه ذره اطلاعات در مورد اینجا بهتون بدم. ببینید با تاجیکستان همونجوری که گفتم مقایسه میکنم، خب توریسمش خیلی پیشرفته تره و توریست‌ها خیلی بیشتر میان و پتانسیلش هم داره. از هتل‌های زیاد گرفته، عبارات انگلیسی که استفاده میشه زیاد و همچنین خود کارکنان هر جا، رستوران هر جا که بریم انگلیسی بلدن، خب این کمک میکنه و طبیعتا بهتر میکنه کارو واسه اینکه توریستا بیان. این از این، ولی میگم تاجیکستان هم پیشرفت میکنه به زودی، تو چند سال دیگه شاید حتی اینجا هم بگیره. نکته بعدی در مورد پولا میخوام بگم. پولای تاجیک خیلی خوب بود، روند بودش واسه اینکه تبدیل کنیم. مثلا 10 سامان میشد تقریبا $1، حالا روندش میکنیم یا همون 1 یورو. چرا 100 سامان میشد 10 یورو، یه صفرش کم میکنی. ولی اینجا یه ذره فرق میکنه، مثل ایران اینجوری عددا بالاست. مثلا 10,000 بازم سامانی هستش اینجا، ولی سامان ازبکی 10,000 سامانی ازبکی میشه تقریبا 70 سنت، اصلا میگیم $1. واسه همین دیگه 100,000 تا شده میشه $10. و من وقتی پول چنج کردم تو حساب کتاب یه ذره به مشکل می‌خوردم و هنوز عددا مثلا انقدر گنده بود. مثلا یه جا آب هویج خوردم اینا شد مثلا 50,000 تا، یه جا نون گرفتم 20,000 تا، یه چیز خریدم شد 200,000 تا. میدونی این قیمتا یهو میدم چقدر زیاده، یه ذره هنوز عادی نیستش دیگه. اصلا پولا رو میدم به طرف میگفتم خود واسه حساب کتاب کن، واقعا واسه من سخته. یاد ایران افتادم، گفتم توریست خارجی هم وقتی میان ایران چه حس و حالی دارن. حالا ایران وقتی مقایسه کردن بدتره. مثلا $1 میشه 100,000 تومان که در اصل دیگه 1,000,000 ریاله. یعنی شما $1 میدین 1,000,000 ریال میگیرید دیگه. خب ولی اینجا وقتی $1 میدین 10,000 تا میشه. 10,000 سامانی کجا، 1,000,000 ریال کجا. مقایسه که میکنی خیلی وحشتناک میشه. آب و هوا الان تو این فصلی که هستیم خیلی خوبه، شبا در خنک میشه ولی تو روز خیلی گرمه و دیگه الان دیگه داره یواشاش میره رو به گرمی دیگه. الان تو بهاریم و یواشاش دیگه تابستون میشه و دیگه هوا حسابی گرم میشه. نکته بعدی این که اینجا هم باز خیلی مهربون هستن، مثلا فارسی زبان اینجا تاجیکی خیلی زیاد هستش. خیلی هاشون به محض اینکه فهمن ایرانی هستی مهربونتر میشن، حتی احترامشون بیشتر میشه و در کل حس خوبیه. باید فارسی صحبت میکنن. خود ازبک ها هم یه ذره بعضیشون ممکنه بلدشون ولی در اصل نباید بلد باشن دیگه فارسی، ولی خب بعضیشون چون مادرشون مثلا یا پدرشون تاجیکی هستش یه چیزایی بلدن. در کل کارتون راه میفته. بیان اینجا هم انگلیسی هم فارسی صحبت میکنیم، در کل کارتون راه میفته، زیاد سخت نیست. حتی ترکی هم حرف میزنن. من تازه رسیدم دم مرز، دم مرز واسه من توضیح بدم، خیلی داستان اتفاق عجیب غریب افتاد. اونجا ترکی حرف میزنن کلا، خیلی جالب بودش. آره این تا اینجای کار چقدر قشنگ شد. الان نگاه کنید هر چقدر که تاریک‌تر میشه اینجا فضاش خیلی خوشگل‌تر میشه. یه نکته دیگه که می‌خواستم بگم این که اینجا مذهب فکر می‌کنم خیلی پررنگ‌تره، حتی طرف دولت. چون مثلا این هتلی که هستم نزدیک که مساجد هستش و روزی 5 بار از اون پخش میشه، دقیقاً مثل ترکیه. ولی شما اینو تو تاجیکستان اصلا نمی‌دید، با اینکه مردمش خب خیلی معتقد و مسلمان بودن، ولی این اصلا امکان نداشت که شما بشنوید صدای از اونو. ولی اینجا قشنگ هستش. آره این چیزا موج میزنه تو این شهر. علی رضا بیرانوند. تاجیکستان ایران. yes. آرش. Yeah. علی رضا بیرانوند. دلشی. I know. You? سردار ازمون. علی دایی. پاختاکور ازبکستان. نفته ازبکستان. پاختاکور. جلالالدین مشریپوف استقلال. استقلال فن. استقلال جلالالدین مشریپوف. Yes, Masharipov. Football player. Yeah, exactly. And we have one in Persepolis. Player of Istiklal official. Istiklal. Exactly. Nice. Iran. Yes. Iran. Istiklal سرور. What about Persepolis? You know Persepolis? Persepolis too. Iran, Uzbekistan. Brother. No. Okay. Actually. Thank you. What's your name? Nam. Arifjan. My name is Zarokh. Farokh? Zarokh. Arifjan. My surname is Muminov Zarokh. Margolani? Margon. We are from Margon.
Nice. Thank you. Enjoy. Bye. Have a good day. اینجا هم نون میده نصف شبیه. ساعت الان 7:01. مغازه ها بازن. دیگه ماه رمضان هم تموم شده، دیگه راحت بازن. به گوشت هم میگن گوشت، با او اینجا نوشتن. توی تاجیکستان با یو می نوشتن گوشت. بچه گوشتایی همش گوشته. آقا من داشتم رد میشدم دیدم اینجا نورپردازی شروع کردم. بیا نزدیک ببینیمش. آیا رستوران باحال اومدم نگاه کنید، یه کوکتل باحال استفادهشون به اسم خیار، دیکونبار به اسمش. کوکتل خیار تا نخورده بودم. محیطش نگاه کنید خیلی باحال، لایو موزیک هم داره. فقط این خواننده‌مون یه ذره خسته است نشسته. نگاه کنید حالا این بخونه نشون میدم. محیط قشنگی داره و اسم خیلی جالبی داره اینجا. اسمش اینجا لب غاره. اسم این رستوران لب غاره، خیلی بامزه. چیزی که اینجا واسم خیلی جالب بود، این خواننده و دیجی خیلی خسته بود، واسه صندلی گذاشت شده. یعنی اولین دیجی بود که می‌دیدم صندلی داره. تازه کجای کار این سیگارم می‌کشید. آقا این بود رستوران امشب، خیلی جوش باحال بود. دیدین اسم رستوران خیلی عجیبه، لب گور می‌نویسن ولی اسمش لب غاره. یعنی اسم رستوران شده لب غار، خیلی عجیبه نه؟ ولی کلی ایرانی اومدن و کلی جو و باحال کردن، ایرانی کردن، خیلی باحال بود. خیلی خوش گذشت. این از شب اول سمرقند. بریم استراحت بکنیم و فردا ادامه سمرقند گردی داریم. تا بعد. آقا یه چیز جالب می‌خواستم بهتون بگم. رفتن نشون دارم ولی هنوز سورپرایزم واسش. چرا بعد تو این پارک همه چی اوکی دیگه؟ خب اینجا زیر درخت اینجا بعد پریز باشه. نگاه کنید. چرا بعد اینجا دو تا پریز داشته باشه؟ چیه اصلا این؟ واسه برق سیستم. ولی گذاشتن اینجا یه نفر زور نشسته بود داشت گوشیشو شارژ می‌کرد دیگه. خیلی عجیبه. خیلی سمرقند. خب داریم میرسیم به رصدخونه اولوغبک. یادتونه دیروز در مورد تیمور صحبت کردم و گفتم که نوش دانشمند بوده و تو مدارسی که رفتیم تدریس می‌کرد این حرفا. الان اومدیم رصدخونه اولوغبک، همون نوه تیمور. این رصدخونه تو قرن 15 احداث شده و اینجوری که فهمیدم تقریبا 1000 ستاره رو شناسایی کرده و در موردش اطلاعات گرفته بودن. خیلی جالبه، 1000 ستاره رو. سبکش همین سبکای سنتی قشنگه. ساختمونشه. اینجا هم نوشته میرزا اولوغبک ابزرواتوریه. بقیه‌اش هم دیگه چینی و عربیه که متوجه نمیشم دیگه. اینجا هم باید بلیط بگیریم. کاسا نوشته. خیلی جالبه. کاسا ما آلمانی میگیم کاسه، اینجا میگن کاسا. کاسه کلمه روسیه. نه حالا آلمانی از روسیه گرفته، روسیه از آلمانیه. بلیطش هم تقریبا 50000 سامانه ازبکیه که به پول ما میشه تقریبا یورو دلار میشه 3.5 دلار تقریبا 3.5 یورو.
اینم یه نقشه دیگه، یه نقشه قدیمی و بازم می‌بینید خلیج فارسو فورس، خلیج همیشه فارس. اینجا تولدش بوده. یه عکس خیلی قشنگیه، نگاه کنید چه نقاشی کشیدن از زمان تولد، بعد چه جشن پایکوبی دارن برگزار میکنن. این کتابو نگاه کنید واسه چه سالیه، واسه قرن 15 همون زمانی که این رصدخونه درست کردن. و نگاه کنید کتابو به زبان فارسی نوشته شده و متنش هم یه جوریه که من میتونم تقریبا بفهمم، یعنی میتونم کلمات حداقل بخونم. شاید سخت باشه فهمیدنش ولی یه ذره فکر می‌کنی میتونی یه چیزی بفهمی. این نقاشی هم که اینجا هستش واسه کمال‌الدین بهزاد اینجا هم نوشته شده، کمال‌الدین بهزاد. یه چیز جالب که میخوام تو این نقاشی بهتون نشون بدم، وقتی نگاه کردم نگاه کنید تیکه آبی می‌بینید، اینا همه در حال ساخت تیک‌های اون مدارسی بودن که ما دیروز رفته بودیم با هم نگاه می‌کردیم، چقدر خوشگل بود، چقدر دیزاینش قشنگ بود. دقیقاً هم چیزی بوده پشت سر بخواید نگاه کنید. هنرمندا اینجوری مشغول بودن به کار تا درست کنن، تیکه تیکه جارو می‌کنن، اره می‌کنن، اینجا چوب درست می‌کنن فلان اینا. یه سری دارن کتاب می‌نویسن و اینجا یه نمونه آماده شدهشو می‌بینید که توسط این گاریا دارن می‌کشن ببرن واسه اون مدارس که تکمیلش کنن. اینجا چند از شعرام عکسشو گذاشته که جامیه که ما میشناسیم. من لطفی و بقیه‌اش میشناسم ولی یکی دوباره مولانا رو اینجا داریم. نگاه کنید حتی تو اون دوران به زبان فارسی می‌نوشتن. ببینید همه اینا حتی شعرها رو ببینید اینجا فارسیه. بعد یه دولتی یه حکومتی مثل شوروی میاد کلا میزنه خراب میکنه، رسم خط عوض میکنه. همون تو تاجیکستان هم که بودیم همه رو میکنه روسی دیگه، که دیگه تاثیرش همین الان حداقل باقی مونده. حالا آیا این عوض میشه رسم خط دوره فارسی برمیگرده؟ نه من نمیدونم واقعا. اینم یه عکس دیگه از اولوغبک که تو سال 1690 رفته هلند که میشه لهستان، اینجا درس خونده، آپدیت کرده خودشو. اینم یه نقاشی دیگه از ساخت و مدرسه که دیروز رفتیم نگاه کردیم. جالبه که نقاشیش هم کمال‌الدین بهزاد کشیده. یه نمونه واسه اینکه تاثیر ایرانی‌ها و اینکه جایگاهشون کجا بوده بخوام بگم اینجا هم نوشته شده. دیگه تو سال 1523 یه ریاضیدان معروف مشهور ایرانی بوده به اسم نجم‌الدین برجندی یا بیرجندی، حالا نمیدونم دقیقاً اسم دقیقش چیه، و ایشون به اولوغبک یه کامنت خوب داره و گفته که اینجا آدم موفقیه و اینجا ثبتش کرده که همچین شخصی تایید کرده این اولوغبک رو. این جایگاه ایرانی چی بوده که یه کامنت مثبت که داده همون رو اینجا من نوشتم واسش. ما از بیرون آمدید پایدیواری همین رصدخانه را دیده باشید در کار. رصدخانه یک شکل دایره بود، بلنده 30 متر، 3 قبطه بینا بود، هر یک قبطهش 10 متر بود. دبال مرمر ریل بود، ریل. از چپ و راست شاگردان اولوغبک به 60 درجه برده می آوردند. 60 درجه باشد این سکستن می شود، 90 درجه باشد این کوادرانت. از مرکز اولوغبک گشته 1018 تا ستاره را نقش کرد. 72 سانتی متر درجه هاش نوشته شده. به یک درجه اگر اولوغبک خطا میکرد کاروان ها به بیابان ها، کیمه ها به بحرهای اقیانوس ها 111 کیلومتر از راه بیرون شدنش ممکن بود. اما اولوغبک کشته شد. دوام همین 600 سال عالمان دنیا، عالمان ازبکستان گفتند که اولوغبک از طرف پسر خود عبداللطیف کشته شده. با همون وقتا دور زمان اولوغبک شعر نوشتند که اولوغبک بحر علوم و خیرات که دنیا و دین را از او بپوشت. ز عباس شهد شهادت چشید، شدش حرف تاریخ عباس کشت. پسرش نمیداند اولوغبک را مغول ها کشتن، خان مغول کشت اولوغبک را گفته. بعد از اولوغبک دشمن ها کشتن، رصدخانه هم از طرف دشمن ها خراب شد. 1908 سال میلادی در اینجا یک عالم روس ویاتکین میبیاد، شیخ ابو سعید مختومی سمرقندی یک حجت وقفنامه را میگیرد، میکوبد، پایین رصدخانه یافت میشد. سلامت باشید، زیارتتون قبول شد. خب بچه‌ها دوستان توضیحات داد. نکنید اینجا سوراخ اینجا هستش که اون جهت تابش نور میفته به این ریلی که این پایین هستش و اینا طبق اون محاسباتی که خودشون داشتن علم ستاره شناسی آدم شب و روز همه چی حساب می‌کردن. بچه‌ها اگه دوستان اطلاعات بیشتری در مورد اینجا بگیرید این QR کد میتونید اینجا شما اسکن کنید. همین الان میذارم اینجا که باشه و اپش رو از هم اندروید هم چیز اپل میتونید در موردش همه توضیحاتو داره، صوتی هم هستش. حتی اگه به دلتون می‌خواد میتونید اطلاعات بیشتری بگیرید. خیلی جالب بود. اینم از مجسمه میرزا اولوغبک. خب این بود از بحث ستاره شناسی امروز. امیدوارم که لذت بردید. بحث علمی هم داشتیم تو ویدیومون دیگه. چند جا دیگه هم که داشتم رد می‌شدم هستش بنای تاریخی، یکیش بنای شاه زنده است، حالا شاید رفتیم ولی خب اینا دیگه اکثرا همه شبیه همن دیگه، حالت مسجد مانند و اینا هستش. من دوست دارم برم اون طرف داستانم ببینیم که شهر
خودش چقدر پیشرفت کرده. حالا این بنای تاریخی به کنار، خود شهر چیکار کرده. هرچی چیز جالب میکنه، حتی روزای هفته هم فارسیه با ما یکیه. نکنید اینجا رو دوشنبه هم میگن سه‌شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه، شنبه، یک شنبه. آقا من اومدم آش بخورم. اگه ویدیو قبلی نگاه کرده باشین، آش معنی آش ایرانی نمیده، آش یعنی برنج. تاجیکستان هم بود ولی ازبکستان اینجا قسمتشو بالاخره امتحان کنم. اون یه چیزی که خیلی عجیب غریبه، حالا بهتون نشون میدم. اینجوری که من سرچ کردم متوجه شدم غذای ازبکی کلا تو آسیای صغیر یا آسیای مرکزی رواج داره زیاد. اگه گذشتهشو بخوام بگم برمیگرده به جاده ابریشم. مردمی که اینجا رد میشدن دنبال غذایی بودن که حسابی سیرشون کنه و نگرشون داره و این غذا رو میخوردن. الان اومدم غذا رو امتحانش کنم. واسه اولین بار تاجیکستان قسمت نشد. حالا هر کشوری مثل خودش درست میکنه. اینجا من آش سمرقندی رو میخوام امتحان کنم. و جالب وقتی وارد میشی اینجا سالنش نگاه مثل سالن عروسیه. همینجا آدم کنار هم میشینن و یه فاز عجیبه. سقفش هم خیلی خوشگله. نشون میدم بهتون. و آشم رسید. به به. اینم از آش. به به. برنج داریم و گوشت داریم و فلفل و کشمیش و اینا که فکر کنم پامکینه. نمیدونم چیه. خب بچا پروسیل همین سبزیه، همون هویجه، این رنگی در اومده. جالبه امتحان کنیم غذاشو. خیلی هم شبیه غذای افغانی هستش، همون قابلی پلو. خیلی شبیهشه. نخودم داره. و قبل از اینکه غذا رو شروع کنیم اومد چند تا اینا رو تو سینی آورد گفتش که اگه می‌خوای هر اینا انتخاب کن به صلاح خودت. این که ترشیجاتشونه، خیارشو اینا، اینم که حالت ماسته. ولی ماست چکه هم گرفتم با ترو. به به. خب غذا رو امتحان کنیم. یه ذره شیری میزنه و برنجش هم سفته، یه جور زنده است انگار. فکر کنم سبکی میخورن کلا. گوشتش هم بد نیستش. در کل سلیقه غذایی من نیست، ولی ارزش یه بار امتحان کردن رو داره. آقا سقف اینجا رو نگاه کنید چقدر قشنگه. ولی خود تالاری حس عجیب غریبی میده، مثل عروسی انگار اومدیم. بعد موزیک هم زیاد نمیذارن، یه فازیه یه ذره دلگیره به نظرم. ولی من با اینش خیلی لوسترش و سقفش خودم خیلی حال کردم، خیلی خفنه. نه اون دیگیه که توش درست میکنن غذا رو. برنج و گوشت اینا، سبزی هم هویج هم میذاره یه گوشتن تیکه میکنه قشنگ دستی میندازه میره. آقا من یه سمبوسه بگیریم. تازه است؟ دوستان تاجیکی هستش. سمرقند خودش نیستش، تاجیک است. سمرقند هم تاجیکه. ولی تو ازبکستان دیگه. ازبکستان، لیکن تاجیکستان، سمرقند پایتخت تاجیکستان بودگی وقتش. قبلا پایتخت تاجیکستان بوده. بخارا بله. سمرقند تاجیکا هستن. حیف دیگه نیست. دیگر جو دیگه تاشکند، بودی، خوارزم ازبکو است. تاجیکا هست دیگه کم کم. اوکی. همین چیز تکرار تاجیک. خونه تازه. خونه تازه داری. این چی هستش توش؟ این دانش گوشت، مول گوشتش. مرغه؟ مول گوشتش. گوسفند، گاو؟ یا فقط گاو. فقط گاو یا گوسفند؟ نه گوسفند نیست. این محله کوچه رد میشه فقط نگاه کنید اینجوری تنوره چیزه، سمبوسه است. حالا این نیستش. جلوتر هم هر چی رد میشیم دوباره سمبوسه رو میتونید تنوراشون رو نگاه کنید. خیلی زیاده. این محله مثل که محله سمبوسه پزیه. آقا اینم یه تنور دیگه واسه سمبوسه. بعد از 12-13 سال دستشویی ایرانی استفاده. اینجا دستشویی ایرانی خیلی زیاده. یه جا مجبور شدم، واقعا دیدم وحشت کردم، برگشتم دیگه واقعا نمیشد. خیلی تجربه عجیب غریبی بود دستشویی ایرانی اینجا. کسایی که میان کلا دور میشن دستشویی ایرانی یا هر کشوری بعد از سالیان زیاد دیگه سختشون دستشویی ایرانی رفتن. واقعا دستشویی فرنگی باید بگم واقعا بهتره. واقعا. در مورد غذا راستی بخوام بگم قیمتش 13000 سامانی ازبکی بود. فکر می‌کنم تقریبا 7-8 دلار اینا به یورو همینطور. و مخالفت چند کنارش که میگیری گرونتر میشه دیگه. ولی در کل قیمتا مناسبه. چطوری بچه‌ها؟ روز بعدی توی سمرقند اومدم بازار سمرقند. اسمش سیابه. اگه ببینید میشه سیاب دهقان بازاری یه هم چیزی میشه. بازار دهقان مثلا این چیزی سیاب. بریم توش چرخی بزنیم. فکر کنم شبیه بازار دیگه باشه ولی خب خالی لط نیست که کلا بازار نبض یه هر شهریه و بهترین چیزا میشه اینجا پیدا کرد.
بچه‌ها اینجا دلار وایسادن دم ATM، دلار واسط نقد میکنه همینجا درجاست، سر پایی دلار یورو. خیلی جالبه. آقا در مورد این ماشینا باید توضیح بدم. این ماشین که پایسم رد میشه، اینا تاکسی‌های خطی ان و تا 6 نفر رو سوار میکنن. خب و خیلی هم قیمت اینجا که فهمیدم قیمتش خیلی ارزونه. حالا تاکسی اینجا که پول ما که به یورو دلار خرج میکنیم که خیلی ارزونه، ولی اینا دیگه خیلی ارزون‌تر میشه، ولی خطی این مسیر رو میرن میان. همش فقط این سبک ماشینا هستن. یا اینجا الان کلی پارکه. من فکر کنم 100 میلیون از این ماشینا تو این کشور وارد کردن. ببین تاکسی کار میکنن. خیلی هم کوچولو و جا نمیگیرن اصلا. می‌بینید؟ واسه کوچه‌های تنگ اینجا خیلی مناسبه. این چرا با دست نگهداشتن؟ این فکر کنم برقی نیستش، با دست کار میکنه. بچه اینجا پفک کیلویی میشه خرید. ببینید وای چه باحاله. پاستیل و اینجور چیزا هم داره، چیزا قوتی هم داره. خیلی باحاله پفکش. این چقدر سایزش بزرگه. شیرینه، سویت. نمک. شکر. نمکی خوبه. سلام خوبی؟ بله فارسی زبانم. کردم یکی از درون یورو پوشید در کار. نه فارسی زبانم. شما تاجیک هستین؟ وقتی شما عینک داشته بودیم من چشم شما ندیده بودم. اینه. ایرونی نیستید شما. چرا؟ چشم ایرونی ندارین. چرا ایرانی هم چه سبز دارن؟ آخه من فکر میکنم میکس یکی کاکتل مکتل باشین در کار. شاید نمیدونم. خوب هستی شما؟ خوبی؟ مرسی. اسم این چیه؟ درون ایرون. بله پفک. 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 ولی شیرین ما نداریم، واسه ما نمکیه. سالت نمکی داریم. خوراکوارای دیگر نمکینه، یعنی آره. نخود میدونین چیه؟ بله نخود خیلی نمکینه. گوسفند بله. درون تندور میره. بله نمکیه. اونم خیلی نمکینه. من نمیدونم ممکن ایران زبانی های هم شاید خورن باشن یا نه. خیلی شیرینه. آره مردم سمرقند خیلی نمک خورن. نمک خورن؟ نمک هست دیگه اینجوریه. خوشحال شدم. اسم شما چیه؟ آرش. نه آرش. تیکه کردی؟ آفرید همونه. تیکه کردی. اسماعیل هستم. اسماعیل سامانی. خوشحال شدم. سمرقندی دیگه. اسماعیل سمرقندی هست شما. سامانی نیستم. اونها هم برادرای خودم ها فقط سمرقندی هستن. بله اسماعیل سمرقندی. خوشحال شدم. منم خیلی خوشحالم. چون اینجا چاقال بادوم هم داره، گرفتم برای بسته. هر یه بسته‌شو میره 10,000 تا سامانی ازبکی، یعنی تقریبا 72 سنت شد یه بسته. خوبه. این قسمت کلا راسته لباسه محلیشونه، خیلی لباسه خوش رنگ و باحالی داره. من خودم اینو گرفتم نگاه بیار دیدی زمین مدرسه اینجا هست و تا چش کار می‌کنی راسته که میری همین لباسا رو میتونی بخری. قیمتش هم خیلی خوبه. این ستاش تقریبا مثلا این ست حدودا مثلا 14 یورو 15 یورو در میاد. مناسبه واقعا. تخفیف هم میتونین بگیرین یه ذره چک و چونه بزنین. بچه‌ها هویجی که دیروز تو غذا خوردم زرد بود. واقعا هویجا زرده نه نارنجیش. چقدر عجیب، هویج زرد تا ندیده بودم. بازار اینجا به شروع شوقی دو تا شهر قبلی که بودیم تو خوجند و دوشنبه نمیرسه، خلوت‌تره. الان وسط هفته دیگه ساعت 2 عصر، قاعدتا بعدن شلوغ باشه ولی با اینکه توریستی تر و خیلی زیاد شلوغ نیستش. ولی کلا بازار حال میده. خرید کردم. بچه‌ها این همه مولا نصرالدین، اینم زن مولا نصرالدینه ولی اصلش اینه که سوار خره. اصل جنسه ولی کلا این طراشون خیلی بامزه است. نگاه کنید این آش دستشه، این انار دستشه. اونی که من گرفتم دستش نون بودش. خیلی بامزه است کلا طراشون. دقیقاً پشت بازار بازم یه بنای قدیمی می‌بینیم. مسجد تور چقدر قدیمی میزنه، خیلی قدیمیه. و اینور میشه بازار.
بچه‌ها طی تحقیقاتی که کردم این مسجد پشت سر مسجد بیبی خانم هستش. تو زمان خودش یعنی اواخر قرن 14 یکی از بزرگترین مساجد دنیا بوده و تیمور پس از فتح هند اینجا رو میسازه تا شکوه و عظمت امپراتوریشو به رخ بقیه بکشه. روایت شده میگن خانم یعنی همسر تیمور دستور ساخت مسجد داده. الان واسه این بهش میگن مسجد بیبی خانم. قدمتش میگیرتت، خیلی قدیمیه. یه نکته دیگه می‌خواستم بگم این که بازار اینجا رو مقایسه می‌کنم با تاجیکستان. اینجا هم آدماش مهربونن ولی تاجیکیا کلاً اصلا خیلی مهربون‌تر بودن. اصلا یه چیز فراتر از تصور بودن. اینجا هم هستن ولی خب یه ذره بعضی‌هاشون هم یه ذره بی اخلاق هم هستن، حوصله ندارن. شاید به خاطر اینکه توریست خب زیاد میاد دیگه واسهشون عادی میشه قضیه و یه ذره دیگه رو مخشون میاد. حتی خب درآمدشون از همینا ولی به هر حال با تاجیکستان قابل مقایسه نیست. هرچند که اصلا سمرقند دست تاجیکیاست. اینجا اکثرا خیلی وقتا فارسی صحبت می‌کنی بلدن تاجیکی حرف بزنن. حالا کم و بیش خیلی هاشون پدرمادرشون دورگه بودن یا خودشون دورگه هستن ولی باز تاجیکستان یه چیز دیگه بود. تو این بازار خیلی بیشتر اینجور لباسا فروخته میشه، خیلی بیشتره. حالا نمیدونم بخارا بریم چه جوریه ولی فعلا اینجا خیلی بازارش داغه. خوبی رستوران تو بازار اینه که تخت هم داره کنارش، می‌بینی بشین قشنگ چیل کنی حال کنی. به به چه رستوران باحالی تو دل بازار. حاج آقا داره کباب من آماده میکنه. ایران بله. فارسی میدونی؟ ما فارس کو. فارس هستی؟ تاجیک هستی؟ تاجیک هستم. بله. زد مغزی؟ رحمت بله؟ زد نقد. یا نقدو چی میگو؟ نقد؟ موما آدمی. و این نونی که آورده به به. این سبک‌تره باز بهتره. خیلی سبکشون باحاله. همونی که دست مولانا نصرالدین بود. کباب اومد. کباب خوشمزه. مرسی. تشکر. آقا شما رخ کارو نگاه کن. به به. همش گوشته واقعا. آقا از طعم این کباب هر چی بگم کم گفتم. نامصب. خیلی خوشمزه از کباب اینجا. نشونت میده دوربین. تو ضبطت میکنه. دوستم اومده من نشستم اینجا استراحت کنم اومده هم صحبت میکنه. چی میخوای؟ پول میخواد. اینجا هم تک و تک بچه‌ها پیدا میشن که میان پول میخوان از آدم. کار درس نمیخونی؟ درس مکتب میری مکتب، دانشگاه، مدرسه. مجلس؟ آره مجلس میری؟ نه؟ کار میکنی. پدر مادرت کجاست؟ بابا مامان، با پاپا ماما. بردن؟ اینجا بابا مامان نیستن؟ یا خوب. تنهایی؟ لباسش هم نگاه کنی، لباسش ازبکستانه. می‌بینی؟ لباس ازبکستان داره. خیلی بامزه است. خواهر داری؟ خواهر برادر داری؟ همش مرده. همش مرده؟ فارسی سخت میفهمه. خیلی سخت کنتاکت کردن باشه نه؟ همه سبزی‌ها داره میکنه. خانه‌ت کجاست؟ خانه؟ بسپر مکتب. همینجا سمرقنده. اوکی. چون بچه خوبی بود کمکی بهش میکنی. معمولا دوست ندارم بچه‌ها اینجوری کمک کنم چون که یاد میگیرن فقط اینجوری زندگی کنن. دوست دارم کمک کنم ولی خب همش یاد میگن اینجوری زندگی کنن درآمد از آدم پول بخوان. ولی اگه کار بری درس بخونی کار کنی خودت میتونی پول دراری. بعد دیگه اصلا نمیخواد بیا کسی پول بگیری. این خوبه. من کار میکنی؟ کار کردم رایتانو. نمیتونی. بعد به درس بخونی اول به درس بخونی بعدش کار کنی. درس بخونی مکتب درس ریاضی نجوم. کلانشم کار که میتونم. چی؟ کلانشم کار که میتونم. کلانشی آره کلانشی کار میکنی. هازو بابا. آره. مکتب هم باید بری دیگه مکتب درس بخونی. دالابیتی هستی با. چی؟ دالابیتی هست. یعنی چی؟ باینش بیتی هست.
راستم چه دارم بهش 5000 تا میدم، میگه کمه 200,000 تا بده بدم. من خودم میخوام خرید کنم نمیخ دادم با زیاده. من بگم بلام نمیتیادم بذارم 10,000 تا دارم، 200,000 تا نمیتونم بدم. خود این پولا بدبختی به دست آوردم. دارم کار میکنم، هر روز زحمت میکشم. هر شکلی دام بگیرم نه زیاد است. ماشاءالله قانع هم نیستش. حالا میگه چه کمک بکنم. یه سال 5000 تا بعد دیگه برکت، رحمت. بچه میتیاد همون تیگ او زیاد است. تو کل کیف منو برنداره بله میکنه. بچه برو کار نکن، برو دست بخون. با هیچ نمیتیاده این کمه؟ ها کم است؟ ها چقدر میخوای؟ تی آقا بذار من بذارم ببینم قیمتش چقدر شد. نیا کن. آقا من اینجا دارم میذارم قیمت. الان من 7000 تا بهش دادم. خب پس میتونم بهش 10,000 تا بدم. بذارم خورد دارم بدم. پول بدم تو ثواب میشه. نام میخرم نان میخری؟ پاپا کجاست؟ پاپا هیچ کلیس مردگم همش مردن. تو تنهایی؟ یا خدا راستشو میگی؟ آه برو مراقب خودت باش. یه رحمت بگو. رحمت. خدافظ. آره حتی اون پولی که دادم واسش کم نبود، ولی در کل برای من نمیاد کمک کردن. ولی خب این بچه‌ها رو وقتی اینجوری کمک کنه پدر مادرشون میفرستن معمولا برن کار، بگم بگو همه مثلا ما مردیم، من تنها ام و اینا، بعد میارن واسه پدر مادر پولا رو، اونم پدر مادر خرج میکنه. خودشون که تنها نیستن، این بده. ولی بچه با مزه بود، دلم سوخت واسش. من کجا نشستم استراحت میکنم، فردا میرم به سمت بخارا. آخرین مقصد من تو این سفر، کل سفر هستش، نه بعدش هم تاشکند رسیدیم، ولی فردا بخوایم با قطار بریم. خودم هیجانم، قطاره اینجا هم انقدر سختگیر میاد، سری بوک میشه، انقدر که درخواست زیاده. با بدبختی تونستم تیکت گیر بیارم. بریم استراحت بکنیم، غذا چی بخوریم، گشنم شد. آقا نیا کن تو این ویو رنگستون، این خوشگلی ماچا پیدا کردم دوباره. فوشم ندین ها، ازش خوردم. ماچا تو سمرقند دیگه نوبره، با این وافل زیبا. به به جاتون خالی. چیز سمی هم زده. Silence all around, and in the darkness, the sun and the moon were lit. And began to write down history. The man's eye looked to the blue, watching the heavens, they made the first calendar. To the east is the Sindhu, ancient India. خیلی کار خفنی کرده بودن، آدم واقعا لذت میبره و طرفی دیگه افسوس، جایی که جزء ایران قدیم بود، حالا پرژیا اسمشو بگیم، و الان دیگه پیش ما نیستش، جایی که اصلا هر کدومی که میگه واقعا جزئی از خاطرات و تاریخ خودمون هستش و الان دیگه نیستش. حالا من نمیدونم الان همون جایی که داریم شهرهایی مثل کرمان، یزد، اصفهان همچین کاری انجام میدن یا نه؟ من چون واقعا خبر ندارم. اگه هست حتما تو کامنت ها میگه، اگه هست که دمشون گرم، اگه نیست که واقعا جای تاسف داره که همچین چیزی اتفاقی نمیفته، که گردشگرها بیشتر آگاه کنند در مورد تاریخ کشورمون. در اصل کار خیلی باحالی کرده بودن و حسابی لذت بردن.